بعد از فعال شدن مکانیزم مارشال بدترین اتفاقی که برای کسب و کارهای ایران میفته بحث لوجستیکه. سلام، من مهدی هستم از زین گلوال، متخصص راه‌اندازی کسب و کار توی امارات. لوجستیک کامل از بین میره. قبلا از چین، تایوان، کره صرف سفارش می‌کردی، توی ایران تحویل می‌گرفتی. الان باید از کشور سوم استفاده بکنی. توی این شرایط نشون دادن قطر و امارات که یکم با ایرانی‌ها راه میان، یعنی میگن ما چشامون رو می‌بندیم، این برای نگاه نمی‌کنیم، تو یواشکی جنس رو بفرست ایران، اینجا ثبت سفارش بکن، میاد اینجا، بعد با تلنجی چیزی بفرستش ایران. هزینه‌هاتون بیشتر میشه، هزینه تمام شده خب خیلی بیشتر میشه، بعد دوباره قیمت گذاری پرایسینگ رو انجام بدید، ولی کسب و کارتون نمیمیره. میتونید جنس داشته باشید، شاید حجم کمتر، ولی بازم میتونید وجود داشته باشید با داشتن کسب و کار توی امارات و قطر. اگه به این سبک ویدیو علاقه دارید لطفاً لایک بکنید و فالو بکنید، یا اگه فکر می‌کنید این ویدیو به درد کسی دیگه میخوره لطفاً براش بفرستید. اگرم کمکی میتونم بهتون بکنم توی واتساپ بهم تکست بدید یا بهم زنگ بزنید. خیلی ممنونم.